امروز میخوایم ببینیم که خمیرهای تکسچر مختلف با همدیگه چه تفاوتایی دارن. خب سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوام دوباره جواب یکی از سوالای پرتکرار شما رو بدم که توی کامنت ها از من میپرسین. اونم ازم میپرسین که خمیرهای تکسچر مختلف چه تفاوتهایی با هم دیگه دارن. ببینین خمیرهای تکسچر توی اون خروجی بافتی که به ما میدن با هم دیگه تفاوت دارن. هر کدوم از این خمیرها یک نوع بافتی رو روی سطح کار ما بهمون خروجی میدن. خب امروز من 5 تا خمیر تکسچر آوردم اینجا. یه دونه خمیر کاهگل، میکروسمنت، تکسچر بسکت، سندستون و سرامیک. میخوام اینا رو دونه دونه روی سطح کارم اجرا بکنم، بذارم خوشه که شما تفاوت در واقع بافت اینا رو کنار همدیگه ببینین که اگه خواستین پروژه‌ای کار کنین، نقاشی، کار دکوراسیون، هر کاری خواستین بکنین، نسبت به اون بافت مورد نیازتون برین تکسچر درستتون رو انتخاب بکنین. پس با من همراه باشین. خب اولین تکسچری که میخوام کار بکنم تکسچر بسکت هستش که بیشتر در موردش میشنوین. از برند کیش هم گرفتم. بریم کار بکنیم ببینیم که نتیجه نهاییش چجوری میشه. خب ببینین این تکسچر عموما برای ایجاد بافت‌های برجسته و توخالی و در واقع فرو رفته و برآمده خیلی استفاده میشه، چون حجم کم نمیکنه و معمولاً به همین ضخامت روی سطح کار شما باقی میمونه عموماً. البته باز بستگی به کیفیت اون تکسچری که شما تهیه میکنین هم داره که چقدر مرغوب باشه و این برجستگی رو حفظ بکنه. منتها ایرادی که معمولاً این خمیرها دارن، حالا طبق تجربه شخصی من، وقتی که خشک میشن ترک میخورن. حالا الان باز این شانس رو من میدم که ببینم که الان این خمیر بعد از خشک شدن به چه صورت میشه وقتی انقدر ما میخوایم که ضخامت روی کارمون ایجاد بکنیم. برای همینه که من خمیر تکسچر دستساز خودم رو اکثرا درست میکنم که این در واقع ترک خوردن رو در پایان کار نداشته باشم. ویدیوی ساخت خمیر تکسچر خودم رو هم براتون میذارم، آموزشش رو براتون گذاشتم، اگه خواستین اون حتما تماشا بکنین. خب تکسچر بعدیمون سندستون هستش که میخوایم الان امتحان بکنیم. اینم از برند کارن هستش که امروز میخوام باهاش کار کنم. این تکسچر در واقع یه بافت شنی طور به ما میده. میبینین از حتی صداش هم معلومه. برای بافت هایی که مد نظرتون هست که این حالت دوندون برجسته، حالت شنی بهتون بده، این تکسچر خیلی مناسبه. به این صورت شد نتیجه کار این تکسچرمون. خب تکسچر بعدیمون تکسچر سرامیک هستش. اینم از برند کارن. خمیر سرامیک معمولاً برای ایجاد بافتای ظریف و دقیق خیلی عالیه به نظر من. میبینین یه بافت خیلی نرم و صیقلی بهتون میده این تکسچر. قشنگ برای جاهایی که میخواین خیلی صافتر و ظریفتر و نرمتر باشه میتونین از تکسچر سرامیک استفاده بکنین. به این صورت. خب تکسچر بعدیمون میکروسمنت هستش. از برند ساندورا من گرفتم امروز. خب این خمیر یه بافت شبیه بتون و سطوح صنعتی بهمون میده. اگر که توی تصویر مشخص باشه
می‌بینین خیلی برای طرح‌های مدرن میتونین از این تکسچر استفاده بکنین، یا روی اصلا دیوار خونه هاتون میتونین از این تکسچر استفاده بکنین. اینم به این صورت شد. حالا من یه سری جاهاش رو برجسته کردم، ولی حالا بنا به سلیقه دیگه شما میتونین کامل یه دست صاف بکنین. من این کار کردم که شما تفاوت رو با بغلیش بتونین متوجه بشین. تکسچر بعدیمون تکسچر کاهگله از برند کیش. خب این تکسچر هم همونطور که از اسمش پیداست مثل همین کاهگلای سنتی خودمونه. میتونه اون حس و حال فضای قدیمی و رستیک رو به ما بده. اگه میخوایم توی کارهامون استفاده بکنیم همچون بافتی رو به ما منتقل میکنه. موقعی هم که باش کار میکنیم قشنگ اون حالت نرمی رو داره. روی سطح کار که میکشم الان قشنگ خیلی نرم و روون کشیده میشه. خب اگه توی تصویر مشخص باشه دقیقاً همون حالت کاهگل رو میبینین به ما داده. برای تابلوهای نقاشیتون یا حتی دیواراتون میتونین از این تکسچر قشنگ استفاده بکنین و اون حس رو منتقل بکنین. خب یه نکته رو میخوام انتقاد بکنم از این در واقع خمیرهای تکسچر، اونم بسته بندیشونه. ببینین دراشون خیلی شله و چفت نمیشه. حالا شاید من اشتباه کاری رو انجام میدم، اگه شما راه حلی دارین حتما برام بنویسین. و این نقد منه واقعا به این خمیرهای تکسچر، برای اینکه بالاخره هزینه میشه و این مواد تهیه میشه و مصرف کننده حالا توی یه جلسه نمیخواد اینو استفاده بکنه که یه مقدارش استفاده میکنه. بارها برای خود من پیش اومده درشو بستم رفتم اومدم فرداش کامل خوش شده. هم اون مواد اسراف میشه، هم هزینه آدم اسراف میشه، همین که دوباره آدم باید بره از اول بخره. حتی من شده داخلش رو کامل مثلا کیسه گذاشتم، درشو بستم، دور درش چسب کاغذی زدم، کل اینو توی یه کیسه گذاشتم، درشو محکم بستم، بازم خوش شده. مثلا یه روز مونده دوباره خوش شده. از سازندگان محترم این خمیرهای تکسچر تقاضا دارم روی بسته‌بندیشون یه تجدید نظری بکنن، یا اگه راه حلی هست که من نمیدونم برای من واقعا بنویسن که از این اسراف محصول واقعا جلوگیری بشه. خب تابلو رو من گذاشتم یکم خوش شد، مغزش هنوز خیسه، گفتم بیارم تا همینجا نتیجه کار رو بهتون نشون بدم اگر که خوب مشخص باشه. خدا رو شکر این تکسچر بسکت هم ترک مشخصی رو به من نشون نداد به غیر از یکی دوتا مورد ریز. این خیلی جای خوشحالی داره. امیدوارم تو سطح وسیع‌ترم واقعا نتیجه کار به همین تمیزی و خوبی باشه. حالا مغز کارم باز خشک‌تر بشه اگه ترکی دیدم حتما بهتون میگم. ولی دیدین دیگه که چقدر هر تکسچر بافت منحصر به فرد خودش رو به ما میده و توی پروژه های متفاوت میتونین استفاده های خیلی جذابی با خلاقیت خودتون ازش بکنین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. ممنون میشم که اگر دوست داشتین حتما لایک کنین، ویدیو رو برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.